الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول اناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. ثم الصلاة والسلام على محمد عبده و رسوله ارسله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. اوصیکم عباد الله و نفسی بتقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا را به رعایت تقوا، دستورات الهی، اوامر و نواهی خداوند و هر آنچه که برای سعادت و پیشرفت دنیا و آخرت ما از جانب خداوند به دست ما رسیده دعوت می کنم و امیدواریم که خداوند همه ما را توفیق وصول به مقام متقین عنایت بفرماید. ابتدا من لازم هست تقدیر بکنم از حضور معتکفین بزرگواری که از کشورهای مختلف در اروپا در اینجا جمع شدند و امروز آخرین روز اعتکافشون هست. خود من کمتر توفیق داشتم که با دوستان باشم به جهت گرفتاری ها و کارهای روزمره‌ای که به هر حال مراجعات مختلفی که و جلساتی که در مرکز ضروری بود که داشته باشیم این توفیق رو کمتر داشتم، اما انشالله سعی میکنیم نماز جمعه رو سریعتر انجام بدیم، فرصتی باز بشه که بتونیم دقایقی رو با دوستان معتکف به صحبت بپردازیم، سخنانشون رو بشنویم و مطالبی رو هم که به نظر ما میرسه در اختیار دوستان قرار بدیم. لذا اون بخشی رو که من در خطبه ها میخواستم به بحث اعتکاف بپردازم دیگه واگذار میکنم به اون فرصتی که با خود دوستان معتکف دقایقی رو نشست داشته باشیم، اونجا من مواردی رو که به نظر میرسه بیان بکنم. ما در خطبه های نماز جمعه داشتیم معیارهایی که از جانب امیرالمؤمنین بیان شده برای تشخیص فرد متقی و کسی که به مقام تقوا رسیده رو امیرالمؤمنین دارای چه اوصافی بیان می کنند. برای اینکه همه ما گفتیم همه ما تلاش می کنیم که به مقام متقین برسیم و در این مسیر قدم برداریم و نیاز داریم که هر از چندی خودمون رو ارزیابی بکنیم، بررسی بکنیم آیا جهتی که ما اتخاذ کردیم، مسیری رو که ما انتخاب کردیم و گام‌هایی که داریم برمی‌داریم ما رو به اون هدف نزدیک میکنه یا از اون هدف دور میکنه. آیا ما با این مسیری که برای زندگی انتخاب کردیم نهایتاً به مقام تقوا خواهیم رسید یا خدای نکرده مسیر رو اشتباه انتخاب کردیم و به جای اینکه به مقام متقین برسیم داریم از این مقام دور میشیم. و برای اینکه این ارزیابی صورت بگیره و این معیارها و محک‌ها رو ما داشته باشیم به سراغ سخنان امیرالمؤمنین رفتیم که اون حضرت ببینیم مقام متقین رو و اوصاف و فضائل متقین رو چگونه بیان میکنند. از جمله نکاتی که امیرالمؤمنین در سخنانشون دارند بعد از مواردی رو که داشتیم منطقهم الصواب و ملبسهم الاقتصاد و مشیهم التواضع، این سه معیار رو از حضرت بررسی کردیم. چهارمین نکته‌ای که حضرت می‌فرمایند غضوا ابصارهم عما حرم الله علیهم. متقین
کسانی هستند که از آن مواردی که خداوند بر آنها حرام کرده است چشمشون رو فرو می پوشند. چشم پوشی از گناهان و پرهیز از گناهان، همانطور که ما در خطبه های قبل صحبت کردیم، اولین گام تقواست. گفتیم کف تقوا و اولین مرتبه تقوا که به تعبیر خداوند می‌فرماد فاتقوا الله ما استطعتم، آنچه که میتوانید تقوا پیشه کنید، رعایت واجبات الهی و پرهیز از محرمات الهیه. این اولین مرتبه از مراتب تقواست که گفتیم مرتبه عالی و اعلی مرتبه تقوا اونجاست که به تعبیر قرآن کریم می‌فرماید که اتقوا الله حق تقاته، آن تقوایی که شایسته مقام ربوبی است رو شما داشته باشید. اون حد اعلای تقوا. و حد ادنا و اولین حد تقوا که به تعبیر قرآن فاتقوا الله ما استطعتم، آنچقدر میتوانید تقوا داشته باشید، رعایت واجبات و ترک محرمات هست که خب خودش هم البته مقام بالایی هست. هرچه مراتب تقوای انسان بالا میره، چون سابقا گفتیم تقوا یک مفهوم بسیطی نیست، یک مفهوم دارای مراتب هست، یک مفهومی هست که حد ادنایی داره و حد اعلایی داره و بین این مراتب انسان رشد میکنه و انسان بالا میره. هرچه مراتب تقوای انسان بالا میره، آن چیزهایی رو که باید اجتناب بکنه بیشتر میشه. تعبیری که همتون شنیدید، حسنات الابرار سیئات المقربین. اگر امیرالمومنین نماز ما رو بخونه از او قبول نمیشه، چون مرتبه علی مرتبه است، مرتبه ما مرتبه دیگری است. کسی که اوج میگیره وظایفش هم بیشتر میشه، از موارد بیشتری هم باید اجتناب بکنه. در مراتب عادی خب این واجبات و محرماتی است که همه ما بر عهده داریم، اما وقتی مرتبه بالا میره هم واجبات بیشتر میشه هم محرمات بیشتر میشه. چیزهایی که بر افراد عادی حلال هست، بر افرادی که دارای مقامات بالاتری هستند به جهت اینکه تأثیر اجتماعی دارند. کسی که به یک مقام بالای معنوی میرسه چون در جامعه اثرگذار هست و میتونه کار او الگوی برای دیگرین باشه. مثال خیلی ساده ای که الله سعدی هم داره، اگر ز باغ رعیت ملک خورد سیبی، برآورند غلامان او درخت از بیخ، به نیم جوجه چو سلطان ستم روا دارد، زنند لشکریانش 1000 مرغ به سیخ. کسی که الگو میشه در جامعه، این باید کوچکترین چیز رو هم مراقبت بکنه، چون اگر او این عمل حلال رو که بر دیگران حلاله مرتکب شد، دیگران از او الگو میگیرند و به اعمال حرام هم خواهند پرداخت. بنابراین هرچه رتبه معنوی و تقوایی انسان بالاتر میره، بیشتر باید مراقبت از خود داشته باشه و بیشتر. و یکی از راه‌هایی که انسان رو به دنبال خودش میکشه چشمه. به قول بابا طاهر میگه که ز دست دیده و دل هر دو فریاد، که هرچه دیده بیند دل کند یاد. همه این خاطرات قلبی ما، همه این افکار ما، همه این ذهنیت ما که ما رو به این سو و آن سو میکشه، همه بر اساس آن چیزهایی است که دیده ایم یا مطالبی که شنیده ایم. به قول استاد ما آیت الله حسن زاده آملی همیشه میفرمود که انسان باید کشیک نفس بکشه. باید مثل یک فردی که مراقب دم در که کی میاد کی میره، کشیک میکشه، مراقبت میکنه. آیت الله حسن زاده آملی میفرمود که انسان باید کشیک نفس خودش رو بکشه، که چه چیزی به وجود من داخل میشه، از طریق چشم، از طریق گوش، چه چیزی میبینم، چه چیزی میشنوم، چون ذهن من رو او به این طرف و اون طرف میکشه و خیالات من رو دائم به خودش جلب میکنه. و فرد متقی، فرد عارف باید جان خودش رو از این لگدکوب بودن خیالات رها بکنه، باید خودش رو آسوده بکنه تا بتونه اوج بگیره.
و الا کسی که دائم گرفتار افکار و عقاید و خیالات متفاوت و این طرف و اون طرف هست، این آرامش و اون اجتماع فکری لازم برای اوج گرفتن رو نداره. خداوند کریم در قرآن مثالی میزنه، فردی رو، ضرب الله مثلا، خداوند یک فردی رو مثال میزنه در قرآن. ضرب الله مثلا رجلا فیه شرکاء متشاکسون و رجلا سلما لرجل. دو تا انسان رو با هم مقایسه بکنید. یک فردی هست که افراد مختلف در او تأثیر میگذارند و او رو به جانبهای مختلف او رو میکشند. رجلا فیه شرکاء متشاکسون، افرادی که در او با هم شراکت دارند و با او در مورد او نزاع میکنند و او دائم در گیر و دار این ور و اون ور هست. و رجلا سلما لرجل، فردی که فقط به یک جانب توجه داره و فقط یک فرد از او پاسخ میطلبه. هل یستویان مثلا، آیا اینها با هم یکسان هستند؟ آیا اینها با هم قابل مقایسه هستند؟ فردی که دائم افراد مختلفی که در او تأثیر دارند او رو به این سو و آن سو میکشند. به قول مولانا جان همه روز از لگدکوب خیال و زیان و سود و از خوف زوال، نی صفا میماندش نی لطف و فر، نی به سوی آسمان راه سفر. کسی که دائم گرفتار این خیالات متفاوت هست و مختلف هست و دائم به این سو و آن سو کشیده میشه، اون اجتماع و اون آرامش خاطر رو نداره، این راهی برای اوج گرفتن به سوی آسمان نداره. و شخصی که میخواد ترقی بکنه، میخواد اوج بگیره، باید خودش رو از این خیالات و از این کشاکش افکار رها بکنه و فقط متوجه به یک جانب باشه، فقط خدا رو ببینه و فقط به سمت خداوند توجه داشته باشه. کاش کی از غیر تو آگه نبودی جان من، خود ندانستی به جز تو جان معنیدان من. غیر رویت هرچه بینم نور چشمم کم شود، هر کسی را ره مده ای پرده مژگان من. هر کسی را ره مده ای پرده مژگان من. اگر انسان چشمش رو و گوشش رو، این واردات قلبیش رو رها بکنه و هر چیزی اجازه ورود داشته باشه، این دیگه کی میخواد اون تمرکز رو پیدا کنه، اون اجتماع رو پیدا بکنه و به سمت خداوند حرکت بکنه؟ دیگه ترقی و تعالی و تکاملی براش باقی نمیمونه. بنابراین این که میفرماید غضوا ابصارهم اما حرم الله علیهم، یک معنای ابتدایی داره که چشمشون رو از گناهان فرو میپوشند و به دنبال گناهان نمیروند. این مرحله ابتدای تقواست. اما هر چه تقوا بالاتر میره، مراقبت از چشم برای رعایت اون اجتماع خیال و اون آرامش برای اوج گرفتن در او بیشتر خواهد شد. اما این تعبیر غض بصر، حالا از این تعبیر ببینیم در قرآن به چه نحو استفاده شده. دو آیه در قرآن کریم هست که همین تعبیر غض بصر در او به کار رفته. یک آیه خطاب به مردان مؤمن و آیه دوم خطاب به زنان مؤمنه. در آیه 30 نور میفرماید قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم و یحفظوا فروجهم ذلک ازکی لهم ان الله خبیر بما یصنعون. به مردان مؤمن بگو که از چشمانشون مراقبت بکنند، چشمانشون رو بپوشانند. یغضوا من ابصارهم و یحفظوا فروجهم، عفت رو رعایت بکنند. ذلک ازکی لهم، این رعایت عفت و رعایت چشم برای آنها بهتر است. ان الله خبیر بما یصنعون، خدا متوجه میشه. فکر نکنید که میشه خدا رو گول زد. خدا آشناست و خدا آگاه هست نسبت به اعمالی که مردان مؤمن انجام میدهند.
آیه دوم خطاب به زنان مؤمنه هست، آیه 31 سوره نور: و قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن و یحفظن فروجهن. به زنان مؤمنه هم بگو که چشمان خودشون رو مراقبت بکنند، ببندند در نگاه حرام و عفت رو رعایت بکنند. و یحفظن فروجهن ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها. از زینت خود و زیبایی و زیورالات خود آشکار نکنن مگر اون مقداری که آشکاره، که فقها معنی میکنن به صورت و دستها، وجه و کفین. البته کفین هم تا مچ دیگه، که این دیگه به طور طبیعی آشکار هست. ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها. زینت ظاهر از زنان صورت اونهاست، بنابراین فقها فتوا میدن که پوشوندن صورت واجب نیست و دستان اونها تا مچ، کف و وجه و کفین، صورت و دو دست تا مچ. این مواردی که فقها از همین آیه استفاده میکنند که لا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن. قرآن بعضیا میگن که تو قرآن آیا در راجع به حجاب دستوری هست؟ بله، این آیه قرآن. ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن. باید زنان مؤمنه اونچه که بر سرشون قرار میدن، اون روسری رو به روی سینه‌هاشون در واقع فرو بگیره. فقط پوشوندن مو کافی نیست. بعضیا فکر می‌کنن که مو پوشوندن کافیه، دیگه گردن و اینها لازم نیست پوشونده بشه. آیه قرآن می‌فرماید ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن. اونچه که بر سر قرار میدن، اون روسری، باید تا سینه‌هاشون رو بپوشانه. ولا یبدین زینتهن استثناء هم میکنه. مواردی هست که استثناست و زنان مؤمنه در برابر اونها لازم نیست پوشش این چنین رو رعایت بکنند. میتونند راحت تر باشند، میتونند زینت خودشون رو آشکار بکنند. ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن، شوهرانشون، او آباء بعولتهن، پدر شوهرانشون، او ابنائهن، پسرانشون، او ابناء بعولتهن، پسران شوهرانشون از همسران قبلی، او اخوانهن، برادرانشون، او بنی اخوانهن، پسران برادرانشون، او بنی اخواتهن، پسران خواهرانشون، او نسائهن، یا زنان دیگه، او ما ملکت ایمانهن، او التابعین غیر اولی الاربة من الرجال، او الطفل الذین لم یظهروا علی عورات النساء. اون کودکانی که هنوز به سن تشخیص نرسیدند، کودک هنوز، برای اونها هم در واقع لازم نیست که رعایت پوشش واجب رو بکنند. بنابراین دو تا نکته رو ما در این آیه بهش دقت بکنیم. اولا، آیه اول خطابش به مردانه. به مردان میگه قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم و یحفظوا فروجهم. ابتدا قرآن به مردان دستور میده که شما مراقب چشمانتون باشید، مردان مؤمن، و عفت رو رعایت بکنید. بعداً میره به زنان دستور میده که حجاب رعایت بکنید. خود همین تقدم و تأخر در آیات قرآن که بلاوجه نیست، گتره‌ای نیست. مفسرین میگن هر جا که قرآن چیزی رو مقدم بر چیز دیگه میکنه حتما نکته‌ای داره. شاید این رو بشه استفاده کرد که اون زنی که نمیخواد رعایت مسائل دینی رو بکنه، اون زنی که نمیخواد رعایت پوشش لازم رو بکنه، خب تا مردی نباشه که با نگاه خودش، با تشویق عملی خودش، اون زنی رو که میخواد آشکار بکنه، زیبایی ها و زینت هاش رو آشکار بکنه و پوشش لازم رو رعایت نکنه، تا چنین مردی در جامعه نباشه، چنین زنی برای کی میخواد خودش رو بیاراید؟ برای کی میخواد زینت و زیورش رو آشکار بکنه؟ بنابراین عدم رعایت لازم از طرف مردان هست که تشویق میکنه و عامل این میشه که زنانی که نمیخوان رعایت بکنن مسائل دینی رو بیاند و برخلاف این دستورات قرآن عمل بکنند و اون زیور و زینت خودشون رو آشکار بکنند.
ما این رو در خیلی از جوامع میبینیم که وقتی که چنین توجهی از طرف مردان نیست، زنان هم چنین آرایندگی ندارند، چنین آرایش و عدم رعایت حجابی رو معمولا ندارند، چون خریداری نداره، طرفداری نداره. و این نکته از این آیه قابل استفاده هست که تقدم دستور به مردان نسبت به دستور به زنان. و نکته دیگری که باز در این آیه قابل توجه هست این که اون جایی که به هر حال دستورات قرآن، ما سابقا هم اشاره کردیم، به هر حال دستورات قرآن مستلزم یه مقداری ناخوشایندی است، هم به مردان هم به زنان. خداوند میخواد یک نسخه ای رو صادر بکنه که یک داروی شاید به نظر تلخی بیاد، به نظر ناگواری بیاد. تعبیری که قرآن به کار میبره تعبیر قدری ملایم کننده این ناگواری است. خود قرآن صریحا نمیگه، مثل اونجا که میگه اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، اینجا مستقیما نمیگه ای مؤمنان غضوا ابصارکم، ای زنان مؤمنه زینتتون رو آشکار نکنید. به پیامبر میگه بهشون بگو قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم قل للمؤمنات لا یبدین زینتهن. خود همین تعبیر قدری ملایم کردنه. این از حکمت‌های در خطابات قرآنی هست. نکته سوم و نکته مهمی هم هست، میبینید میفرماید که ذالک ازکی لهم. خب این چیزی که متاسفانه در یکی دو قرن اخیر اتفاق افتاده در همین جوامع اروپایی، کسانی که همه چیز رو بر اساس تجربه پیش میبرند، علم رو بر اساس تجربه پیش میبرند. خب میگن این روابط انسانی هم باید ما لحاظ علمی بهش برسیم، بنابراین چه کار کنیم؟ بیایم آزاد بکنیم این حجاب و این پوششی که سابقا هم در فیلم هایی که الان مال شاید 100 سال بیشتر کمتر توی همین جوامع اروپایی هست شما میبینید همه زنا پوشیده هستند و همه فیلماش اخیراً منتشر شده دیدید. خب اومدن گفتن که ما باید آزمایش بکنیم، باید تجربه بکنیم، باید ببینیم آیا اگر این پوشش باشه بین زنا و مردا، این حریم ها رعایت بشه چه آثاری داره، اگر رعایت نشه چه آثاری داره. خب اومدن آزمایش کردن و این از مواردی نیست که قابل آزمایش باشه، این از نکاتی نیست که قابل آزمایش باشه. این روابط انسانی اگر رعایت نشه دستورات خداوند به عنوان کسی که خالق انسانه و اعلم به خواسته های بشره، اعلم به آن چیزی است که بشر رو تحریک میکنه و بشر رو به کاری وادار میکنه، وقتی خداوند میاد دستور رو میگه میفرماید ذالک ازکی لهم، این برای اونها پاکیزه تر است. به این هوس نیفتند که برند بگن ما تجربه بکنیم، بسنجیم، روابط رو آزاد بذاریم ببینیم نتیجهش چی میشه، اگه نتیجهش بد شد میایم جلوشو میگیریم. خب نتیجهش بد بشه چجوری میشه دیگه جمعش کرد؟ چجوری میشه جمعش کرد؟ لذا بعضی موارد هست که اینها رو نباید به بوته آزمایش سپرد، نباید اونها رو تجربه کرد. اونقدر خطرناکه که اگر این آتش در گرفت دیگه جمع کردن این آتش به این راحتی قابل انجام نیست. لذا اینی که میفرماید ذالک ازکی لهم، پیروی از این دستور و رعایت کردن این دستور پاکیزه تر است برای مردم، اشاره به همین موارد هست که همه چیز رو نباید انسان هوس بکنه که تجربه بکنیم، بیازماییم و نتیجهش رو ببینیم، اگر نتیجه ناگوار بود او رو کنار بگذاریم. امیدواریم خداوند به همه ما توفیق بده که بتوانیم در آنچه که مرضی رضای خداوند هست عمل بکنیم. خدایا ما را با معارف قرآن کریم آشنا بفرما، به ما توفیق شناخت صحیح دینت و پیروی از احکام و معارف نورانی قرآن و اسلام عنایت بفرما. ما را در زمره مؤمنان متقین و عاملان به عمل صالح قرار بده. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.